اگرچه ناصرالدین شاه پسر کوچکتر محمد شاه بود، اما به واسطه تأثیر مادرش به عنوان ولیعهد معرفی شد. هنگامی که او در سال 1848 میلادی پس از مرگ پدرش به پادشاهی رسید، ناآرامی‌های جدی آغاز شد. میرزا تقی‌خان از رجال سیاسی قاجار تا حد زیادی مسئول تضمین جانشینی ولیعهد بر تاج و تخت بود و سمت نخست وزیری و لقب امیرکبیر را از شاه دریافت کرد. ناصرالدین شاه نزدیک به 50 سال در قدرت بود و تحت نفوذ میرزا تقی‌خان امیرکبیر حکومت خود را با انجام اصلاحاتی آغاز نموده و ناآرامی‌ها را سامان داد. شاه اگرچه یک اصلاح طلب بود، اما در سالهای آخر حکومتش به شدت از اصلاحات خودداری کرد و تبدیل به یک حاکم مطلق شد. ایران عملاً ورشکسته بود. دولت مرکزی آن ضعیف و استانهای آن تقریباً خودمختار بودند. امیرکبیر طی 2 سال و نیم بعدی اصلاحات مهمی از جمله انتشار روزنامه وقایع اتفاقیه، رسیدگی به وضع مالیه، ایجاد قراولخانه، اصلاح وضع چاپارخانه، بهبود وضعیت ارتش، اصلاحات اجتماعی و مذهبی همچون برخورد با بحث نشینی در اماکن مقدس را آغاز کرد. مخارج دولت کاهش یافته و ادارات مرکزی بازنگری شد. دخالت خارجی در امور داخلی کشور محدود و تجارت خارجی تشویق گردید. اگرچه او در انجام این اصلاحات مبتنی بر غرب موفق بود، اما در به دست آوردن حاکمیت کامل بر مردمش یا پذیرش این اصلاحات توسط آنها موفق نگردید. محدودیت‌هایی که علمای شیعیان برای جمع‌آوری زکات از سوی شاه تعریف می‌کردند، باعث شد که این وجوه مستقیماً به خزانه علما وارد شوند. بنابراین استقلال مالی که به علما داده شد، آنها را قادر ساخت تا با ساختاری مستقل مکتب‌ها را باز نگه داشته و از طلاب در آن حمایت کنند. علما همچنین اختیار خود برای به چالش کشیدن قوانین دولتی را حفظ کردند. یکی از بزرگترین دستاوردهای امیرکبیر ساختمان دارالفنون، معروف به اولین دانشگاه مدرن ایرانی بود. دارالفنون برای تربیت کادر جدید مدیران و آشنایی آنها با فنون غربی تأسیس شد. او معلمان فرانسوی، روسی و همچنین ایرانی را برای تدریس دروس مختلف مانند زبان خارجی، پزشکی، حقوق، جغرافیا، تاریخ، اقتصاد و مهندسی استخدام نمود. امیرکبیر از ابتدای نخست وزیریش برای تأسیس دارالفنون تلاش کرد، اگرچه افتتاح آن را به چشم ندید. اولین استادان به سرپرستی یاکوب ادوارد پولاک اتریشی 2 روز پس از عزل و تبعید میرزا تقی‌خان، در حالی که مورد استقبال گرم قرار نگرفتند، وارد تهران شدند. یکی از معلمان مؤسسه دارالفنون، میرزا ملکم خان که در پاریس تحصیل کرده بود، در سال 1859 میلادی نخستین انجمن نوین سیاسی اجتماعی ایران، تشکیلاتی برگرفته از لوژهای فراماسونری در اروپا با ریاست افتخاری ناصرالدین شاه به نام فراموشخانه را بنیان نهاد. در ایران فراماسونری سازماندهی اشرافی‌تر و مخفیانه‌تر داشته و به همین دلیل در مقایسه با غرب بسیار بیشتر مورد حمله تئوری توطئه بوده است. اصلاحات امیرکبیر از طرف افراد برجسته مختلفی که از دولت کنار گذاشته شده بودند مخالفت شد. آنها امیرکبیر را تهدیدی برای منافع خود دانسته و علیه او ائتلافی تشکیل دادند که در آن مادر شاه، فراشباشی دربار حاج علی خان و وزیر لشکر میرزا آقاخان نوری حضور داشت. آنها شاه جوان را متقاعد کردند که امیرکبیر می‌خواهد تاج و تخت را غصب کند. میرزا تقی‌خان در اکتبر 1851 میلادی برکنار و به کاشان تبعید گردید و در آنجا در 20 دی 1231 خورشیدی به دستور شاه توسط حاج علی خان فراشباشی به قتل رسید. امیرکبیر را ابتدا در کاشان و سپس در مشهد دفن کردند، اما مدتی بعد به درخواست همسرش عزت‌الدوله خواهر ناصرالدین شاه برای عمل نمودن به وصیت امیرکبیر جسد وی را به کربلا انتقال دادند. جیران همسر محبوب ناصرالدین شاه در حدود سال 1850 با شاه آشنا شد و در سال 1851 با او ازدواج کرد. جیران با تولد دومین فرزندش محمد قاسم میرزا نفوذ خود را گسترش داد. محمد قاسم با اینکه جد مادری قاجاری نداشت، با نسب جعلی ساخته شده برای جیران که او را به ساسانیان و ایلخانان پیوند میداد ولیعهد شد، اما اندکی بعد به علت بیماری درگذشت. پس از آن جیران همه فرزندان خود را از دست داد و خود به سل مبتلا گردید. صدر اعظم جدید قاجار میرزا آقاخان نوری که در زمان سلطنت محمد شاه به دلیل رفت و آمد به سفارت انگلیس دستگیر و زندانی شده و با نشان دادن برگه‌ای که تابعیت انگلیسیش را تایید می‌کرد
و همچنین با دخالت دولت انگلیس از مرگ رهایی یافته بود، از بانیان اصلی جدایی افغانستان از ایران بود. از دهه 1820 کابل و قندهار توسط بارکزی‌ها اداره میشد، در حالی که هرات در اختیار سدوزی‌ها بود. در سال 1842 کامران حاکم هرات توسط وزیر خود یار محمد خان به قتل رسید. پس از درگذشت یار محمد در 1851 پسر و جانشین او سید محمد از ناصرالدین شاه قاجار برای مقابله با امیران بارکزی در کابل و کهندل خان در قندهار کمک خواست. علیرغم هشدارهای وزیر بریتانیا سرهنگ شیل در تهران، ایرانی‌ها در بهار سال بعد به هرات لشکر کشیدند. اما با تهدید انگلیس مبنی بر قطع روابط دیپلماتیک و اشغال مجدد جزیره خارک، ناصرالدین شاه نیروهای خود را عقب کشید و با امضای سندی موافقت کرد دوباره آنها را راهی هرات نکند مگر اینکه هرات از طرف شرق تهدید شود. این سند تا حدودی حاکمیت سیاسی ایران بر هرات را خدشه‌دار کرد. در افغانستان نگرش تهدیدآمیز به ایران باعث شد که دوست محمد خان حاکم کابل و قندهار در مارس 1855 قرارداد صلح و دوستی همیشگی با بریتانیا منعقد کند. پس از کشته شدن حاکم هرات سید محمد در اکتبر 1855، محمد یوسف سدوزی که به عنوان نماینده ایران در نظر گرفته میشد، قدرت را به دست گرفت. جدا از مناقشه بر سر هرات، قبل از آن حادثه‌ای رخ داد که در آن سفیر انگلیس چارلز موری، جانشین شیل، امیدوار بود هاشم خان را به عنوان منشی در یک مأموریت منصوب کند. ایرانی‌ها مخالفت کردند و متعاقباً شایعه‌هایی مبنی بر روابط پنهانی سفیر انگلیس با همسر این مرد که خواهر همسر شاه بود ایجاد کردند. اختلاف زمانی بیشتر شد که ایرانی‌ها این زن را دستگیر نمودند. در واقع بسیج اولیه نیروهای انگلیسی در واکنش به این حادثه آغاز شد. موری از طرف دولت انگلیس مجاز به قطع روابط با ایران بود و در دسامبر 1855 تهران را به مقصد تبریز ترک کرد و چند ماه بعد به بغداد رفت. پس از این اتفاقات با شورش حاکم کابل به تحریک انگلیس، محمد یوسف از حکومت ایران درخواست کمک کرد. علیرغم قراردادی که شاه در سال 1853 امضا کرده بود، ارتش ایران به سمت هرات لشکر کشید. محمد یوسف با پشیمانی از ترس اینکه بین شاه و دوست محمد خان که قندهار را در اوت 1856 تصرف کرده جنگ درگیرد و همچنین به دلیل بدرفتاری ارتش ایران با اهالی شهر، سعی کرد مانع پیشروی ایران گردد. اما سلطان مراد میرزا فرمانده نیروهای ایرانی با تمام نیرو به پیشروی ادامه داد. محمد یوسف در ناامیدی پرچم بریتانیا را در هرات به اهتزاز درآورد، اما با خیانت وزیرش عیسی خان به اردوی ایرانی تحویل داده شد. ایرانی‌ها با کمک شیعیان محلی شروع به تصرف قلعه‌ها و سایر مکان‌ها در اطراف شهر و محاصره هرات نمودند. در جنگ مجدد عیسی خان دوباره پرچم بریتانیا را به اهتزاز درآورد و حتی در ازای دریافت کمک هرات را به ولیعهد بریتانیا تقدیم کرد. سلطان مراد خان فشار خود را علیه هرات افزایش داد و در اواخر اکتبر 1856 توانست هرات را تصرف کند. عیسی خان در دسامبر 1856 در هرات به قتل رسید و محمد یوسف نیز به دست فرزندان سید محمد در انتقام پدرشان کشته شد. در چارچوب بازی بزرگ، یعنی رقابت انگلیس و روسیه بر نفوذ در آسیای مرکزی، بریتانیایی‌ها تمایل داشتند که افغانستان یک کشور مستقل به عنوان حائل در برابر گسترش روسیه به سمت هند باقی بماند. آنها با گسترش نفوذ ایران در افغانستان به دلیل این تصور که ایران تحت تاثیر روسیه است مخالف بودند. پس از تصرف هرات، عوامل انگلیسی از ایران اخراج شدند. در پاسخ، فرماندار کل بریتانیا در هند به دستور لندن در 1 نوامبر به ایران اعلام جنگ کرد. هدف بریتانیا شکست دادن ارتش و حکومت قاجار بود، اما باید اطمینان می‌یافت که ارتش ایران آنقدر قوی می‌ماند که قادر به جلوگیری از پیشرفت‌های احتمالی روسیه باشد. پس از جنگ فاجعه بار اول انگلیس و افغانستان، دولت بریتانیا تمایلی به اعزام نیروی زمینی برای تخلیه مستقیم هرات نداشت و در عوض تصمیم گرفت به سواحل خلیج فارس حمله کند. ارتش قاجار در مجموع 86700 پرسنل را روی کاغذ فهرست کرد. با این حال توانست تنها کمی بیش از 20000 نفر از آن سربازان را برای جنگ بسیج کند. بخش قابل توجهی از ارتش ایران را هنگ‌های منظم آذربایجان تشکیل می‌دادند. توپخانه ایرانی تنها لشکری بود که در تفنگ‌های دوربرد مسلط بود. در مجموع از 120 اسلحه تنها 6 اسلحه از تفنگ‌های 12 پوندی تشکیل شده بود، در حالی که بقیه از کیفیت پایین‌تری برخوردار بودند.
یک لشکرکشی دریایی به فرماندهی سرلشکر استالکر با 2300 سرباز انگلیسی و 3400 سرباز هندی جزیره خارک را در 4 دسامبر 1856 اشغال کرد. آنها به قلعه قدیمی در ری شهر واقع در بندر بوشهر یورش بردند و پس از بمباران دریایی کوتاه مدت در 10 دسامبر بوشهر تسلیم شد و تحت اداره بریتانیا قرار گرفت. در ژانویه 1857 میلادی جیمز اوترام برای تقویت نیروها در بندر بوشهر فرود آمد و فرماندهی نیروهای انگلیس را بر عهده گرفت. اوترام با در دست گرفتن ابتکار عمل به سمت نیروهای ایرانی که در برازجان در حدود 100 کیلومتری شمال شرق بوشهر اردو زده بودند حرکت کرد. ارتش ایران به فرماندهی مهرعلی خان شجاع الملک توسط واحدهای شناساییشان به اشتباه دریافتند که انگلیسی‌ها با 13000 پیاده، 1000 سوار نظام و 28 توپ در حال پیشروی هستند. بنابراین دست به عقب نشینی زدند. توجیه این عقب نشینی عجولانه جلوگیری از تلفات زیاد ناشی از حجم بالای نیروهای انگلیسی و انفجار مورد انتظار مهمات ذخیره شده در برازجان بود. عقب نشینی عجولانه ایرانیان مقادیر زیادی مهمات و غلات در برازجان را در اختیار دشمن قرار داد. پس از این تصرف انگلیسی‌ها در بازگشت به بوشهر در شب 7 فوریه 1857 با کمین نیروهای ایرانی و سوار نظام 300 نفره قشقایی به فرماندهی سهرابخان قشقایی مواجه شدند. 5 اسلحه سنگین توپخانه ایرانی به سمت انگلیسی‌ها آتش گشودند. با اینکه توپخانه ایرانی برد را بسیار دقیق محاسبه کرده بود، اما بمباران طولانی مدت تلفات بسیار کمی داشت. یک گلوله توپ آسیب قابل توجهی به یکی از هنگ‌های دشمن وارد کرد و یکی از افسران انگلیسی پای خود را از دست داد، در حالی که یک افسر دیگر را به شدت مجروح کرد. در طول این درگیری اسب ژنرال اوترام بر زمین افتاد و خود او در زیر اسب گیر کرد. تیرباران ایرانی به مواضع انگلیسی تا صبح ادامه داشت. در صبح 8 فوریه سپاه ایران با 8000 سرباز با فرماندهی شجاع الملک و همراهی مردم روستاهای دشتستان به فرماندهی شهسوار بیگ در نزدیکی روستای خوشاب در جنگی با همین نام با بریتانیایی‌ها درگیر شدند. بخش عمده‌ای از توپ‌های ایرانی را در مرکز قرار داده بودند و با ناپدید شدن مه صبحگاهی دو طرف شروع به شلیک توپ‌های خود به سمت مواضع یکدیگر کردند. سهراب خان با سوار نظام قشقایی در جناح چپ سپاه ایران به جلو حرکت کرد که در نیمه راه با سوار نظام سوم و شلیک نامنظم توپ‌ها روبرو شدند. تمرکز بریتانیا بر جناح چپ ایرانیان موفق شد سوار نظام تحت فرمان سهراب خان را به عقب براند. پیاده نظام در سمت راست جناح چپ ایرانی علی‌رغم عدم درگیری عمده با خطوط انگلیسی در جلو با بی‌نظمی شروع به فرار کردند. هنگ‌های سوار نظام ایرانی در میدان نبرد باقی ماندند و تهدیدی برای بریتانیا و مجروحان محسوب می‌شد. با این حال برد زیاد تفنگ‌های جدید بریتانیا مانع پیشروی سوار نظام ایرانی شد. در گزارش بریتانیا تعداد کشته شده‌ها 1 افسر و 18 سرباز و تعداد مجروحین 60 نفر اعلام شد. با این حال اسناد دیگر به 220 کشته و 64 زخمی اشاره می‌کنند. انگلیسی‌ها تلفات ایرانیان را تقریباً 700 نفر اعلام کردند و این نبرد را یک پیروزی دانستند. ایران نیز این جنگ را بزرگترین پیروزی بر بریتانیا اعلام کرد. علی‌رغم پیروزی ژنرال اوترام تصمیم گرفت به دلیل کمبود آذوقه به سمت شیراز پیش نرود. ارتش انگلیس از ترس یورش و کمین مبارزان تنگستانی راهی شیف در بندر بوشهر شد و از گذرگاه ساحلی به بوشهر برگشت. شجاع الملک به خشت واقع در کازرون عقب نشینی کرده بود و مایوسانه به شاه نوشت که ارتش ایران پس از جنگ نیاز مبرمی به نیروی کمکی دارد. در 14 فوریه شاه تصمیم گرفت به دلیل عقب نشینی در جنگ خوشاب شجاع الملک را از فرماندهی عزل کند و میرزا محمد خان سپهسالار فرماندهی ارتش جنوب ایران را بر عهده گرفت. با وجود مخالفت‌های عثمانی‌ها، عملیات بعدی علیه محمد خرمشهر امروزی انجام شد که با معاهده ارزروم در سال 1847 به ایران واگذار و بعدها به شدت مستحکم شده بود. در این مرحله دفاع از محمد به شاهزاده خانلر میرزا با 7 لشکر منظم متشکل از 13000 پیاده و سوار واگذار شد. در 17 مارس 1857 اخباری منتشر شد که ژنرال استاکر در شب 14 مارس خودکشی کرده است. برخی این خودکشی را ناشی از مسئولیت غیرقابل تحمل دفاع از بوشهر در برابر ارتش جنوب ایران به فرماندهی میرزا محمد خان می‌دانند. در شب 17 مارس کومودور یکی از افسران نیروی دریایی بریتانیا در بوشهر نیز خودکشی نمود.
در نتیجه اوترام تصمیم گرفت در بوشهر فرماندهی کند و اجرای اهداف بریتانیا در محمره را به سرلشکر هاولاک بسپارد. کشتی‌های مهاجم انگلیسی و توپ‌های ایرانی به مدت 3 ساعت به آتش گشودن به روی یکدیگر ادامه دادند. با این حال فرماندهان ارتش ایران که در پشت استحکامات قرار داشتند عقب نشینی نمودند. ایرانی‌ها عملاً شهر را به یک نیروی بریتانیایی تحت فرماندهی هنری هاولاک واگذار کردند که در 27 مارس آن را تصرف نمود. دلیل عقب نشینی ایرانیان را ناشی از سردرگمی اطاعت از دستورات برای جلوگیری از درگیری مستقیم با نیروی دریایی بریتانیا به دلیل توان دریایی برتر و توپ‌های 66 پوندی می‌دانند. انگلیسی‌ها از تلفات 41 نفر در نبرد محمره خبر دادند و 5 نفر دیگر نیز زخمی گردیدند. همچنین شهر اهواز در 1 آوریل 1857 به دست بریتانیا اشغال گردید. در بازگشت به محمره در 4 آوریل نیروها متوجه شدند که معاهده‌ای در پاریس در 4 مارس امضا و خصومت‌ها متوقف شده است. طی چند ماه بعد سربازان بریتانیایی به هند بازگشته از بوشهر عقب نشینی نمودند. مذاکرات بین فرخ خان سفیر ایران و استراتفورد ردکلیف سفیر بریتانیا در نهایت بر سر درخواست بریتانیا برای جایگزینی صدر اعظم شکست خورده و خبر شروع جنگ منجر به انقطاع رسمی مذاکرات شده بود. اما به زودی گفتگوها دوباره در پاریس آغاز و هر دو طرف در 4 مارس 1857 معاهده صلحی را امضا کردند که طی آن شاه موافقت کرد از هرات خارج شود و از مداخله بیشتر در امور افغانستان خودداری کند. همچنین در هنگام بازگشت سفیر انگلیس از او عذرخواهی کنند و یک معاهده تجاری امضا و در جهت توقف تجارت برده در خلیج فارس همکاری نمایند. انگلیسی‌ها موافقت کردند که مخالفان شاه را در سفارت پناه ندهند و از تقاضای جانشینی نخست وزیر و دادن امتیازات ارضی به امام مسقط متحد انگلیس صرف نظر کنند. موفقیت سربازان انگلیسی که بیش از نیمی از آنها هندی بودند عمدتاً به دلیل برتری فنی و تفنگ‌های جدید انگلیسی بود. بارها گفته شده است که روابط بریتانیا با ایران پس از جنگ بهبود یافت. اگرچه از دیدگاه بریتانیا این ممکن است تا حدی درست باشد، اما در میان ایرانیان گرایش گسترده‌ای وجود داشت مبنی بر این که انگلیس را به عنوان منبع اصلی مشکلات خود بدانند و آنگلوفوبیا در جاهای دیگر منطقه نیز احساس می‌شد. اگرچه فرانسوی‌ها در جنگ کریمه و جنگ دوم تریاک در چین با انگلیس متحد شدند، اما از توسعه طلبی انگلیس در خلیج فارس نگران بودند. روس‌ها اقدام انگلیس در ایران را تهاجم عمدی می‌دانستند و نگرانی دیپلمات‌های روس در همه سطوح نسبت به برنامه‌های توسعه طلبانه بریتانیا احساس می‌شد.